سلام علیکم، مخلص شما موشکافم. آقا جمعه بازار این هفته آخوندا یه چیزی تو مایه های تونل وحشت بود. یه دایناسور عمامدار اومده بود تا جک و جونورای آشولاش نظام و همچی دست جمعی از تونل وحشت ولایت عبور بده. ببینید این جنازه متحرک از ترس لشکر گرسنه ها چه بالبالی میزنه. مبلمان هایی که در ادارات هست مسئولین به همونا اکتفا کنن، دیگه نمیخواد مبلمان جدید، نمیخواد تشریفات جدید. تشریفات رو بکاهید و به معنویات بیشتر توجه کنید. ای مشکل فقط تو مبلمان اداراته؟ یعنی به مبلمان ادارات اکتفا کنن، شکم ملت سیر میشه؟ اینو خودت گفتی یا علی بهت رسون؟ دیگه نکته ای نداری؟ نکته دوم، ثروتمندان به فقرا عنایت ویژه کنند، بدانند مالی که در اختیار اونهاست قسمتی از فقرا هست، بخشی از اموال اغنیا مال فقراست، مال فقرا رو بدن. اونجا چه باید بدید بدید، اگر ندید به هلاکت خواهید افتاد، خود اغنیا هم به خطر می افتن. تو خطیب موقتی یا ژله موقت؟ چرا لرزونک گرفتی؟ بعد 30 سال بخور بخور تازه یاد فقرا افتادی؟ میلیارد میلیارد داره از گلوی همریشاد میره پایین، بعد تازه میگی بخشی از اموال اغنیا مال فقراست؟ فکر کردی با این روزها خطر رفع میشه؟ عجب شوت آزمایی هستی تو مزخرفی کرمانی. یکی مسئله فاصله بین حقوق هاست. این چه فاصله عجیبی است؟ بعضی ها حقوق ها بسیار بالا، بعضی ها بسیار پایین. خب هر دوی اینها انسانن، هر دوی اینها هزینه دارن، زندگی دارن، زن دارن، فرزند دارن. چرا این تفاوت باشه؟ این فاصله رو باید کم کرد. این که نمیشه کل بودجه کشور رو دانه درشت ها ببلعن و بعدن ما ماتم بگیریم که بودجه نداریم. عجب، تو که اینقدر از فاصله حقوقا تعجب کردی و شاخ روی عمامت سبز شده، چرا پیش حقوق خودتو آزادهاتو نمیاری تو جمعه بازار رو کنی؟ بگذریم از این که مال شما پیشی نیست، خرباریه. راستی این دونه درشتا که دارن میبلن کیان؟ احیانا با تو و ولی امرت نسبتی ندارن ها؟ بگذریم، فشار خون عظما تو سال اقتصاد دستمون اومد، حالا یه گزارش فرهنگی هم بده ببینیم چه خبره. نمایان شدن بد حجاب ها در این کشور دهنکجیست به نظام، دهنکجیست به اسلامیت نظام. مسئولین نباید این رضایت بدن به این چنین چیزی. سوتی دادی در حد جام جهانی. پس هدف دهنکجی به نظامه ها؟ میدونی که قضیه از دهنکجی به نظام شروع میشه، بعد میره تا کج کردن شاسی ولایت؟ پس بهتره یکم دست به عصاتر فکر بزنی. یاره گناه اگر سری انجام بگیرد و مردم مطلع نشن هیچ کس مسئول نیست. سری گناهی در داخل خانه داره، هیچ کس هم خبر نداره. هیچ کدام از ما در این زمینه مسئولیتی نداریم، حتی نه مسئولیت نداریم، مجاز به تفحص هم نیستیم. که این آقا تو خانه چه می کند به من مربوط نیست، به شما هم مربوط نیست. ولی اگر گناه آشکار انجام گرفت دامن همه رو می گیره. این مضمون روایاته، یعنی در این صورت همه گناهکارن. اگر اقدام لازم رو برای ریشه‌کن کردن گناه انجام ندن، همه مسئولن، همه گناهکارن. اگر راضی شدن همه شریکن. ببین مزخرفی، بهتره عبا عمامت رو بزنی به چاک.
چون دو تا دیگه از این سوتیا بدی اون وقت خود علی گدا مجبور سوتت کنه. آخه حاجی محمود 35 ساله که این نظام با خونه گردی و دخالت تو خونه زندگی و لباس مردم سر پاست. پس ماهواره جمع کردن و پارتی به هم زدن و این حرفا اسمش چیه؟ خب بگو میخوایم وا پس بتمرگیم خلاصمون کن دیگه. مسئولین نظام مراقب باشن اصحاب فتنه نفوذ نکنن، مخصوصا در این زمینه من به وزارت علوم تذکر میدهم که متاسفانه این قضیه تعدادی از نمایندگان مجلس رو هم به شدت ناراحت کرده. به وزارت آموزش و پرورش هم در همین زمینه تذکر میدهم انشاءالله مراقب باشن، مواظب باشن. نگفتم این یارو راهنمای تونل وحشته؟ از اول تا آخر زیر دل بسیجی ها رو خالی کرد رفت. بابا سید علی که پس پریروز سر قبر دجال میگفت داریم با اقتدار پیش میریم، این بود اقتدارتون. همش که شد مواظب باشی، مراقب باشی، خطره، هلاکته، فتنه است. خب بابا نظام بی امام همین میشه دیگه. بالاخره امام از فرصت استفاده کرد. اجمالا شرایطی در کشور ما به وجود آمد که امام رضوان الله تعالی علیه دید الان میشه از این فرصت استفاده کرد، و این استفاده از فرصته که خودش یک درس بسیار بزرگی است. آره امام فرصت طلبت یه روزی موج سواری کرد، اما امروز موج اندر موجه که داره میاد سراغ ولی فقیه. دیگه ولی فقیه هیچ فرصتی واسش نمونده که بتونه شکار کنه. الان فرصت دست ملته. اون چنان درس بسیار بزرگی به تو و آقا و امام گور به گوریت بدن که تو تاریخ بنویسنش. موسیقی